بدو حراج فوق‌العاده شاهزاده رضا پهلوی. شاهزاده رضا پهلوی ایران رو به حراج گذاشت و از یک فرصت طلایی برای اومدن و سرمایه‌گذاری در این کشور سخن گفت. در کنفرانس آپ فرانت چه گذشت؟ این کنفرانس چیست؟ کجا برگزار می شود و چه اهمیتی برای آینده ایران دارد؟ شادی امین هستم. در این برنامه ولتاژ به این سوال پاسخ میدیم که حراج تاریخی منابع ایران توسط رضا پهلوی چگونه پیش برده میشه. آپ فرانت توسط یک شرکت سرمایه‌گذاری مالی برگزار میشه هر ساله در لس آنجلس و دعوت میکنه از سرمایه‌دارای دیگه که بشینن با هم دیگه گپ بزنن، ببینن چجوری میتونن بیشتر سود داشته باشن، کجا میتونن با هم مشترکاً دامن بزنن به استثمارشون، داغون کردن محیط زیست و همه آنچه که میبینین در واقع عواملش دور هم جمع میشن تا با هم گپ و گفتگویی داشته باشن، نتورکشون و شبکه‌های ارتباطیشون رو تقویت بکنن و راه‌های جدید سرمایه‌گذاری پیدا بکنن. دعوت از رضا پهلوی در این چارچوب قابل فهم است. یعنی کسی که احتمالاً خب بالاخره دفتر ارتباطات ایشون نامه میده، توضیح میده برای اونا چرا حضور ایشون مهمه و چرا اونها میتونن سود ببرن از تغییر وضعیت در آینده ایران به شرط اینکه ایشون به قدرت برسه و چگونه میتونن این همکاری رو از امروز پیش بینی و بعداً اجرایش بکنن. Allow me to take you back to the 70s. مجری برنامه که خودش ذوبه در ولایت همینجوری یک 3-4 دقیقه در اول برنامه‌ای که در اونجا برگزار شده و رضا پهلوی روی سن میره و 20 دقیقه صحبت میکنه، توضیح میده که چه دوره شکوفایی اقتصادی زمان شاه داشتیم، چقدر همه چی رو به راه بوده، همه چی اصلا مدرن بوده، دیسکوها رو حتی اسم میاره. واقعا خجالت نداره یه همچین کنفرانسی اون بالا پوز دیسکو بدی؟ ممکنه یک جوون 17-18 ساله 20 ساله امروز ایران که کثافت و کراهت جمهوری اسلامی رو تجربه کرده، ممنوعیت‌های آزادی‌های شخصی و سیاسیش رو تجربه کرده، فکر کنه واو چه خوب بوده، دیسکو هم داشتیم. ولی اون میدونه بدون شما هم میتونه دیسکو داشته باشه. شما نیستین که تضمین میکنین آزادی‌های سیاسی و شخصی این جوونا رو. همه اینا رو میگه و میگه کسی اینجاست که او پدرش بوده و آقای رضا پهلوی رو دعوت به روی سن میکنه. On His Royal Highness Reza Pahlavi. اولین سوالش اینه که 80 طبق نظرسنجی که توسط ERFI شده، حالا فکر کنید جمعیت هم اونجا نشسته فکر کنید ERFI چی هست، 80% کسانی که در نظرسنجی شرکت کردن، یعنی 80% جامعه شما رو میخواد و میگه شاهزاده رضا پهلوی باید برگرده و رو عدم پرسشگری جامعه حساب میکنن، رو باورپذیری جامعه حساب میکنن. فکر کردن زمان 57 بعد میریم سایت ERFI رو نگاه میکنیم، میبینیم نه معلومه کیا هستن که دارن این کارو میکنن. برای اینکه یک مؤسسه نظرسنجی اعتبارش رو از اشخاصی که تو این حوزه صاحب تخصص هستن میگیره، از کارهایی که تاکنون کرده و تاثیرگذار بوده میگیره. شما هیچی نمیبینید. وبسایت شبیه آژانسایی است که آژانسای املاکی که کلاهبردارن و توی اقیانوس به مردم بیچاره‌ای که خبر ندارن زمین میفروشن، البته ارزون. شما دقیقاً دارین همین کارو میکنین. وقتی میگین دولت جمهوری اسلامی
با میس اینفورمیشن و دروغ به مردم و تحمیقشون اومد سر کار. درست میگین. روش هایی که شما استفاده میکنین اما چیه؟ عیناً هموناست. این سازمان تحقیق کرده که این آمارم نمیبینیم، این تحقیق هم نمیبینیم در صفحش، روش تحقیقش رو نمیدونیم، تعداد شرکت کننده‌ای در این به اصطلاح تحقیق رو نمیدونیم خارج بودن یا داخل بودن. بعد میاید همینجوری میگین 80% میخوان، بعد یه آدم 17-18 ساله‌ای که نمیدونه چی در جاهای دیگه اون مملکت میگذره فکر میکنه عقب مونده. ایداد بیداد، من تو گیلان نشستم، همه کردستان و بلوچستان و آذربایجان و همه جا شاهزاده رو دارن صدا میکنن. ما عقب موندیم. یا اون یکی توی بلوچستان بشنوه فکر کنه او ما عقب موندیم. همتون راحت باشین. همچه اتفاقی نیفتاده. چنانچه این 80% رو ما باور میکردیم، ساده لوح بودیم و باور میکردیم. و سوال مهم این بود که چطوری شما با 80% پایگاه توده‌ای نمیتونید سازماندهی مناسب بکنید و این رژیم رو ساقط کنید؟ منتظر چی هستین واقعا؟ هر روزی که این وظیفه ملی و میهنیتون رو عقب میندازین دارین آسیب میزنین به محیط زیست اون کشور، به مردم اون کشور. تعداد اعدام ها میره بالا، تعداد زندانیان سیاسی و مغزهای فراری میره بالا. خب بکنید دیگه. 80% هم که با شما. موجی بهش میگه که چه احساسی دارین که بعد از 46 سال این جوونا شما رو صدا میزنن؟ You know, today's Gen Z, a lot of young kids, when they message me, they call me father. What a great feeling to be a good father who is always has the back of his children. And میگه میدونی اینا به من پیام میدن، منو پدر میخونن و من میخوام پدر خوبی برای بچه‌ام باشم. از حالا قیمومیت یه ملت رو گرفتید. نه تنها خودت رو پدر میدونی، اون ملت رو صغیر فرض میکنی. مشکلتون همینجاست. حساب کردین رو کوچک بودن یک ملت. بعد با شعارهایی که ما اینا رو بزرگ میکنیم، ما به شکوه افتخار میرسونیم، دارید سیاست میکنید. نه عزیز پدر، این ملت نه صغیره و نه نیازی به پدر داره. یک بار پدر خمینی اومد، بسشه. با افتخار خیلی زیادی تعریف میکنه از اینکه چگونه اینها آمادگی رهبری و سرنگونی جمهوری اسلامی دارن. در یه جایش لغزش کلام نیست، اینا ته کلشون اینه. میگه یک فرصت طلایی دارید که بیایید اونجا و سرمایه گذاری بکنید. اونجا نیروی کار باهوش هست، امکانات طبیعی هست. مجری جلوتر میره، میگه خب بالاخره رهبر یه جنبش عظیم مردمی در ایران جلوی من نشسته، ازش بپرسم و داره با این سرمایه‌دارا مذاکره میخواد بکنه دیگه، ازش بپرسم ببینم ما چه صنایعی در ایران داریم، راش بندازم بگه مثلا صنعت فلان، صنعت بیسار، که این سرمایه‌دارا جذب شن. بهش میگه ما چه صنایعی در ایران داریم، جوابشون رو بشنویم. I think the advent of much more recent technologies, AI for instance, can help us leap. میگه ما با استفاده از AI میتونیم خیلی یهو جهش کنیم. واقعا یه سیاستمدار عادی، یه جامعه شناس عادی، یه متخصص عادی اونجا نشسته باشه میخنده به شما با این جواب. امیرحسین اعتمادی رو سن نیست بهش برسونه. این گوشی ها هست بذارین میرین رو سن، اون از پشت بگه که الان باید چی بگین. چون شما که کاری به این چیزا نداشتی که بخوای برای صنعت و اینا. اونا هن که الان دارن با اتاق فکرای درون و بیرون و بین المللی و داخلی و غیره مذاکره میکنن و طرح تبلیغاتی کمپین قدرتگیری و رهبری شما رو میذارن جلوت. عزیز جان، وقتی از شما میپرسن چه صنایعی داریم،
شما باید به صنایع نفت، گاز، پتروشیمی، معادن ایران، این همه جاهایی که الان داره روسیه و چین و غیره میدزدن میبرن، باید بهشون قول بدیم بگیم ما میدیم دست شما. خیلی ساده است. رقبای بین المللی رو تشویق و ترغیب بکنید که از شما دفاع کنن. البته این کار رو چندین بار در طی برنامه ایشون انجام میده، میگه ما شریک شماییم، ما میتونیم بهتون این آینده رو بدیم. بعد برای اینکه این آینده رو ترسیم بکنه ببین چه مثال میزنه. میگه که من سالها پیش 20 سال پیش رفته بودم کلرادو، البته هی هم میگه که من 44 سال زندگیمو وقف این مبارزه کردم. Well, I have dedicated my entire life to be supporting a nation that deserves better than what we have right now. And I try to keep this torch alive for 44 years. میگه 20 سال پیش رفته بودم کلرادو، یه بنده خدایی اومد جلومو گرفت، یکی از سرمایه‌دارایی که توی اون کنفرانس بود و برگشت گفتش من خیلی دوست دارم بیام ایران و دیزین رو، پیست اسکی دیزین رو مدرن بکنم. بهش گفتم چطور به دیزین فکر کردی؟ طرف گفته من چون ایران بودم، پدرم اونجا مأموریت داشت و من اونجا پیست دیزین اسکی یاد گرفتم، برایم خیلی علاقه دارم. حالا هم خلاصه پولی داریم و میدونیم که میشه کجا سرمایه گذاری، که آرزوم یکیش اینه که بیام اونجا و قرارداد نوسازی پیست اسکی دیزین رو بگیرم. احتمالاً کنتاکتاشونو، ایمیلاشونو با هم رد و بدل کردن یا تلفناشونو، که اگه احیانا شاهزاده به قدرت رسید ایشون رو دعوت بکنه و معامله سر بگیره. آقای رضا پهلوی، پیست اسکی دیزین رو حراج نکنید. قبلا دوستان سپاهی و سرمایه گذار شما در ایران پروژه رو گرفتن، خوردن یه عالم ازش رو، افتتاحش هم کردن. شرکت سرمایه گذاری روزت با صدها پروژه در پتروشیمی، فولاد، نفت، گاز، ساختمون سازی، ساختن مراکز خرید و گردشی و تفریحی در ایران، در سراسر ایران. پیست اسکی دیزین اسفند 1402 طرح 20 سالش افتتاح شد. پنج تا رستوران داره، 8 تا شله داره، 5 تا پیست اسکی بین المللی داره و برای مبتدی، حرفه‌ای و اگه قراره بر بخور باشه در اون مملکت، زودتر از شما صف وایستادن. سرمایه‌داران داخلی و خارجی از چین و روسیه و غیره دارن غارت میکنن میبرن. شما دعواتون و تلاشتون اینه که بخشی از سرمایه‌داران غربی رو پشت سر خودتون بیارین در رقابت با اون سرمایه‌دارانی که الان دارن میخورن. یعنی جای یک اقلیت آقازاده‌ای که میبینین تو همون پیست اسکی چجوری خوشی میکنن، جای اینها قراره با شما و خانوادتون و تمام دور و بریاتون فقط عوض بشه. این لاتولامپانیایی هم که الان تو خیابون میفتن آزار جنسی میرسونن، داد میزنن، جاویدچا کف میکنه دهنشون، آی پدر فلان غیره، اینا نیستن که بعدن استفاده اصلی رو خواهند برده. زیاد شما هم دلتون رو خوش نکنین، نهایتش نگهبانی اونجا رو بدین که احیانا آقازاده ها کسی مزاحمشون نشه. پارکینگش هم باید بالاخره یکی ماشینا رو بگیره پارک کنه دیگه. شغله اینجوری براتون آماده است. چه افتخاری بیشتر از این که هر شب بتونین 10 ها عکس با این آدم گنده و صاحب نام و با اون یکی بگیرید. این سهم شما لومپن ها خواهد بود و سهم اونا جابجایی قدرت. خلاصش این که همونطور که در ایران یه 1000 فامیلی داریم اون بالا دارن همینجور تقسیم میکنن و این پروژه رو میدن به اون یک مترو رو میدن به اون یکی، نمیدونم
فرودگاه رو میدن به اون یکی و خلاصه دست آخر یک دستگاه جهنمی داره به همه اینا کنترل میکنه به اسم سپاه پاسداران به عنوان قدرت اصلی اقتصادی در داخل اون مملکت. اینا هم دارن از این ور چوب حراج میزنن و البته بخشیش رو باید بالاخره با اونا هم صحبت کنن. نمیشه که دیزین اونا کار کردن رو شال شما داری اینجا میفروشیش به خارجی‌ها، جور در نمیاد. یکم لطفاً این چیزا رو هماهنگ‌تر عمل بکنین. این واقعا باعث اغتشاش میشه. انقلاب ایران رو این به تعویق میندازه. یکم حواستون رو جمع کنین. تازه از این فراتر میرن. Sensitive approach to areas that are most disenfranchised in Iran. There are certain regions in Iran that the situation is really, really bad. و میگه که ما اولویت بندی کردیم و برای مناطق محروم سرمایه‌گذاری در اون مناطق رو ترجیح میدیم و در واقع به عنوان اولویت در نظر گرفتیم، من جمله مناطقی مثل بلوچستان، کردستان و خوزستان. در واقع دعوت از سرمایه‌داران خارجیه برای اینکه بدونن نیروی کار ارزان کجاها میتونن به دست بیارن و منابع طبیعی کجا خوابیده که هنوز قابل دستاندازیه. شما عین جمهوری اسلامی دارید عمل میکنید. اونا هم به دم و دستگاه و نزدیکان خودشون این قراردادها رو میبندن و پیش میبرن. شما هم دارید از حالا نقشه میکشید برای قدرتی که محال خواهد بود به سادگی به دست بیارید و این مردم جلوتون خواهند ایستاد. وقتی قدرت رو گرفتید شروع کنید و از همین ارتباطات استفاده کنید که قراردادهاتون رو بالای سر مردم بدون دخالت دادنشون ببندید. و الا اون کسی که تو ایران، تو تهران نشسته که نگرانیش دیسکو و دیزین نیست، همه اینا رو میخواد، ولی نه با وجود شما در زمان شاه همه جوانها داشتن، نه با وجود جمهوری اسلامی که دیزین رو مدرن هم کرد باز این جوانها امکان دارن بهش راه پیدا کنن. راه حلتون برای اینکه این جوانها رفاه داشته باشن چی آقای رضا پهلوی؟ چرا حرفشو نمیزنی؟ این جوانها دخالتگر باشن در سیاست، حق تشکل دانشجویی و دانش آموزی داشته باشن، حق داشته باشن اعتراض بکنن، نقدت بکنن. کاری که من دارم میکنم. ببینید فحاشی‌ها رو. شما طرحت برای اینکه جلوی این دیکتاتوری بسیار جا افتاده رو تو هوادارات خودت بگیری کجاست؟ برای اینکه اینو نمیتونین راجبش حرف بزنین، همش دارین راجب به فشار حداکثری، حمایت حداکثری و غیره حرف بزنین که چی بشه؟ که آخر برین توی این اجلاسای این چنینی گویا چه اتفاق مهمی افتاده. شما نه حق دارید هیچ قولی بدید در چنین جاهایی، نه در آینده حق دارید قول بدید. شما چنانچه در صدر قدرت دولتی آینده هم بودید حق نداشتید به تنهایی هیچ تصمیمی برای هیچ نقطه از این خاک ایران بگیرید. شما دروغ میگید که به اون خاک، به اون مردم علاقه دارید، به اون منابع دل بستید برای رفاه مردم. دروغ میگید. شما اونجا رو به عنوان جیب خودتون دارید نگاش میکنید، به عنوان مال خودتون نگاش میکنید. ایران مال تک تک مردمیه که تو اون خاک دارن زندگی میکنن. تک تک، یعنی شامل کرد و عرب و بلوچ و ترک و لر و ترکمن و هر آن کس که در اون خاک زندگی میکنه میشه. میخوام بگم چوب حراج زدن به سرمایه‌های ملی مردم، چوب حراج زدن به نیروی کار ارزان این مردم، پروپاگاندا به خورد مردم دادن، دروغ گفتن راجع به آمار نظرسنجی که در نهایت با 500,000 اکانت پایان یافت. همه اینها نشون میده که ما با یک دروغ عظیم
ساخته شده و تکرار شده راجع به قدرت و اقبال عمومی نسبت به ایشون مواجه. نشسته در کنفرانس سرمایه‌گذاران در لس آنجلس، خوشبختانه هیچ تأثیری به طور مستقیم بر آینده ایران نخواهد داشت. اما اگر این آینده به دست خود شما ساخته نشه، قطعاً آغازی است بر چپاول و غارت مردم با دست باز توسط سرمایه‌گذارانی که از امروز تطمیع شدن و از بخشی از این اپوزیسیون دارن حمایت مالی میکنن. هر کی زودتر اومد، هر کی بیشتر داد، میره سر صف. زودتر بیاین، بیشتر بدین. این پیام رضا پهلوی است در نشست آپ فرونت در لس آنجلس به سرمایه‌دارانی که اونجا حضور داشتن. مرسی از اینکه با من بودید. ولتاژ رو به دوستان آشنایانتون معرفی بکنین، کامنت بذارین، نظراتتون رو برام بنویسین و مهمتر از همه کانال رو سابسکرایب کنین و ولتاژ رو دوست داشته باشید.